سلام عزیزان، به کانال دکتر هانا خوش اومدین. سیر یکی از قوی ترین آنتی بیوتیک های طبیعی و فواید سلامتی فوق‌العاده‌ای داره. اما خیلیامون نمیدونیم بهترین راه استفاده از سیر واسه بهبودی بیماری های مختلف و استفاده از فواید طلایی سیر چطوری امکان پذیره. سیر میتونه بیماری های مختلفی رو درمان کنه، اما به شرطی که به روش صحیح مصرف بشه. ما توی این ویدیو درباره روش صحیح مصرف سیر برای بهره‌مندی کامل از فایده های بی‌نظیر سیر برای شما میخوایم بگیم. با ما همراه باشید. اما قبل از دیدن این ویدیو لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو فعال کنین تا ویدیوهای سلامتی ما رو از دست ندید. یکی از ویژگی‌های فوق‌العاده سیر اینه که یه آنتی بیوتیک خیلی قدرتمندیه که واسه عفونت‌های مختلفی قابل استفاده است. حتی عفونت‌های ویروسی، قارچی و باکتریایی. مشخصه آنتی بیوتیک دیگه‌ای وجود نداره که این سه تا ویژگی رو با هم داشته باشه. چون انواعی از آنتی بیوتیک ها وجود دارن که فقط واسه عفونت‌های باکتریایی، بعضی از آنتی بیوتیک ها فقط برای عفونت های قارچی و یه نوع دیگه از آنتی بیوتیک ها هستن که فقط برای همه عفونت ها به طور همزمان از اونها استفاده کرد. اما سیر میتونه با حد اکثر قدرت و اثر بخشی روی سه نوع عفونت های قارچی و باکتریایی و ویروسی به شما کمک کنه و با اونها مقابله کنه. اما بهترین راه واسه مصرف سیر کدومه؟ سیر منبع عالی آلیسینه که مسئول طعم و عطر متمایز سیره و این ترکیب حاوی گوگرده که فواید سلامتی زیادی واسه بدن داره. مطالعات نشون میده که پختن سیر به مقدار قابل توجهی آلیسین و مواد فعال توی سیر رو کم میکنه و بنابراین ارزش غذایی سیر کاهش پیدا میکنه. ما دو روش صحیح برای مصرف سیر خام به منظور دستیابی به بالاترین ارزش غذایی و فوایدش برای سلامتی به شما معرفی میکنیم. شماره 1 بلعیدن و قورت دادن حبه سیر کامل. اولین روش قورت دادن حبه سیره که بهتره اونو با معده خالی قورت بدین، چون اینجوری سیر روی معده تاثیر منفی نمیذاره و این روش برای کسایی که درد یا سوزش معده دارن مناسب تره، چون حبه سیر بعد از بلعیدن کامل باقی میمونه و هضم نمیشه تا زمانی که به روده ها برسه. از اونجایی که روده محیطش قلیایی، سیر اونجا متلاشی میشه و مواد مؤثرش به ویژه آلیسین رو آزاد میکنه. اینجا تازه اثر بخشی واقعی سیر شروع میشه، چون به عنوان یه ضد باکتری و ضد ویروس و ضد قارچ و همچنین یه دونه ضد کرم عمل میکنه که در اون ماده آلیسین به عنوان ضد عفونی کننده برای روده ها و کسایی که مشکل انگل و کرم روده دارن عمل میکنه. همچنین واسه اونایی که از عفونت روده رنج میبرن میتونه خیلی مفید باشه. چندین مطالعه نشون داده که آلیسین سیر یه آنتی اکسیدانه که به کاهش التهاب کمک میکنه و سیر عملکرد هورمون کورتیزول رو تقویت میکنه. همچنین باعث تقویت سیستم ایمنی بدن و کاهش کلسترول بد میشه. شماره 2 جویدن یا له کردن سیر خام. وقتی که سیر رو میجویم یا له میکنیم چه اتفاقی میفته؟ وقتی سیر له شده یا جویده شده رو میخوریم، اولین چیزی که متوجه میشیم انتشار بوی تند و متمایز سیره که علتش متلاشی شدن آلیسینه. پس از فوایدش تا حدودی کم میکنه، اما خوشبختانه بسیاری از ترکیبات عالی مثل گوگرد و آنتی اکسیدان رو داره که تحریک گردش خون و قلب و همچنین تنظیم سطح کلسترول، کاهش تریگلیسیرید رو به ارمغان میاره. بنابراین ما واسه به دست آوردن فواید سلامتی سیر باید نحوه مصرفش رو در نظر داشته باشیم. وقتی حبه های سیر رو درسته قورت میدیم، فواید سیر واسه قلب و عروق و چربی سوزی رو از دست میدیم. اما همونطور که اشاره کردم سیر فواید زیادی داره و ضد التهابه، باعث کاهش کلسترول میشه. وقتی سیر رو به صورت له شده یا جویده شده مصرف میکنیم، خیلی از ترکیبات گوگردی و آنتی اکسیدانا به گردش خون کمک میکنن و باعث کاهش تریگلیسیرید میشن و همچنین کبد ما رو از چربی پاک میکنن.
بنابراین سیر له شده باعث سوزوندن چربی‌های انباشته شده توی اندام‌ها به ویژه کبد میشه. در نتیجه ما باید سیر رو به 2 روش مصرف کنیم. یعنی روش اول قورت دادن یه حبه سیر درسته صبح ناشتاست، یا خوردن سیر خورد شده یا له شده همراه غذا و ترجیحاً نوشیدن مقدار زیادی آب با اونه. بنابراین ما با این 2 روش بیشترین فواید سلامتی سیر رو به دست میاریم و این 2 روش رو برای استفاده از سیر به شما پیشنهاد میکنم. اگه این ویدیو براتون مفید بود لطفاً لایک کنین. ممنونم که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودین. خدا نگهدار.